برگای خزونی توی گوشم ناله می کرد. آسمون بغضش رو تو پرده ابرای سیاهش پاره می کرد. رعد و برق نگاه شهر رو با صداش خواب زده می کرد. زمین از این همه سنگینی بار به روی شونش گله می کرد. همچنان پای پیاده فارغ از صدای خشم آسمونی، بی خیال از ناله ها و گله های برگای زرد خزونی، جاده های بی کسی رو گم می کردم